قسمت هاردور ما با سی دی اند دیویدی شروع میشه. توی قسمت بالا از شما میپرسه اگر سی دی خام یا دیویدی خام گذاشتی چی کار بکنم؟ مثلا یه برنامه رو باز کنم اتوماتیک مثل توست، یا اینکه بپرسم چی کار کنم، که من ازش میخوام که ازم بپرسه چی کار بکنه. قسمت پایین برای زمانی که شما سی دی موسیقی، سی دی عکس یا دیویدی میذارین، که دیویدی فیلم منظورمه، من هر ستا رو روی ایگنور میذارم. علتش هم اینه که به صورت دیفالت و پیشفرض خودش اوپن دیویدی پلیره. به محض اینکه من دیویدی رو بذارم، خودش دیویدی پلیر اپل رو باز میکنه و توی خیلی از موارد میگه من این دیویدی رو نمیتونم پخش بکنم به خاطر اینکه با ریجن سیستم تو مشکل داره و جور در نمیاد. به طور مثال دیویدی تولید شده برای اینکه توی آمریکا شمالی فروش بره و حالا من دارم تو اروپا استفاده میکنم، یا برای اروپا درست شده من تو ایران دارم ازش استفاده میکنم. چون یه همچین مشکلی پیش میاد، اجکت میکنه دیویدی رو، دوباره من میذارم، دوباره پلیر رو باز میکنه، دوباره همین اختار رو میده، دوباره اجکتش میکنه. به خاطر همین من اینو میذارم روی ایگنور که هم به نفع اعصاب خودم باشه، هم به نفع دیویدی رایتر سیستم. عنوان دوم دیسپلیز هستش. اگر شما چند تا مانیتور یا دو تا مانیتور داشته باشید، از اینجا میتونید دیتکت رو بزنید و تمام مانیتورهای شما رو، تنظیماتش رو اینجا نشون میده. این پنجره دو تا یا سه تا میشه و به شما میگه که خب حالا برای هر کدوم از اون مانیتورها چه تنظیماتی میخوای داشته باشی. رزولوشنش رو شما از اینجا تعیین میکنید، پروفایل رنگی و پروفایل کالر اگه داشته باشید از اینجا اوپن میکنید، یا یه دونه از اونایی که خودش داره رو انتخاب میکنید، و اگر هم خواستید کالیبریت رو میزنید و کالیبریت میکنید. عنوان سومی که اینجا داریم انرژی سیور هست، که انرژی سیور برای لپتاپ ها و برای آی مک ها و مک پرو های تفاوتی داره. اونم اینه که قسمت باتری رو اضافه تر داره. شما بهش میگه زمانی که از باتری داره استفاده میکنه این تنظیمات باشه، و زمانی که از برق داره استفاده میکنه این تنظیمات. اگرم خواستید اتوماتیک گرافیک سویچینگ رو میتونید بزنید، که اگر دو تا کارت گرافیک داشته باشه لپتاپتون یا سیستمتون، سعی میکنه که حداقل انرژی رو استفاده کنه با کمترین استفاده از اون کارت گرافیکی که در واقع کمتر برق مصرف میکنه. من معمولا اینو آف میذارم چون خیلی دوست دارم حداکثر قدرت گرافیکی رو بتونم استفاده کنم از سیستم. توی قسمت باتری شما اگه باشین یا تو قسمت پاور آداپتور، تنظیمات یکی هن، فقط میتونید تغییرشون بدید به دلخواه اگر خواستید. یه عنوان این پایین هست که شو باتری استاتس این منیو باره، میتونید بگین باتری ما این بالا نشون بده یا نده. اولین عنوانی که داره پوت هارد دیسک یا دیسک تو اسلیپه، یعنی اگر من با هاردم زیاد کاری نداشتم اسلیپش کن. دومیش slightly dim the display when using this power source. به طور مثال شما روی برق هستید، به محض اینکه میاد روی باتری سیستمتون و برقش قطع میشه، یه ذره تصویر نورش کمتر میشه که به شما اختار بده برق قطع شد. عنوان سومی که داره automatically reduce brightness before display goes to sleep، قبل از اینکه بخواد صفحه مانیتور شما بره و قبل از اینکه بخواد خاموش بشه، نه سیستمتون، فقط خود صفحه مانیتورتون، یه خورده اول کم رنگ میشه، یه خورده اول برایتنستون کم میشه، یه همچین اتفاقی میفته تقریبا. البته اگر دوست نداشتی میتونی خاموشش بکنی. این عنوان restart automatically if the computer freezes، زمانی که هنگ میکنه خودش اتوماتیک restart میکنه. در کل خیلی کم پیش میاد که سیستم شما فریز بکنه، ولی خب اگرم پیش اومد خودش میتونه ریستارت بکنه. من از این عنوان استفاده نمی کنم و باز خودتون میدونید اگه دوست داشتید میتونید ازش استفاده بکنید. اما یکی از عناوینی که اینجا وجود داره خیلی کم ازش استفاده میشه ولی خیلی کارایی داره، این سکیجول یا همون برنامه است. شما میتونید بهش بگین که هر روز سر یه ساعت خاصی خود کامپیوتر رو استارت کن برای من، مثلا 8 صبح، و هر روز سر یه ساعت خاصی شات داون کن، مثلا 6 بعد از ظهر. این برای زمانی هم که شما میخواین یه کاری داره سیستم میکنه بعد شات داون بشه هم خیلی مناسبه. مثلا شما گذاشتین رندر بکنه یه چیزی رو، میخواین کارش که تموم شد خاموش بکنه سیستم رو. میدونین که مثلا الان ساعت فرض کنین 8، حد اکثر دیگه تا 12 تموم میشه. شما این رو میذارید روی 12 پی ام یا 11 پی ام، هر ساعتی که خودتون دوست داشتین، و سر اون ساعت دیگه شات داون میکنه سیستم رو.